سلام دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه، خوش باشین و سلامت باشین. برای بافت امرو که براتون یه پترن خیلی قشنگ آوردم که باهاش میتونین انواع بافتاتون رو پیاده کنین و ببافین. اول میایم تعدادی زنجیره سر میندازیم که این تعداد زنجیره ها مضربی از 2 باید باشه که من الان 20 تا سر میندازم. من 20 تا زنجیره رو سر انداختم و حالا برای شروع رج اول که رج جدیدم هستش میام و همینجا که حلقه داخل قلاب هست زیرش نه و زیریش، ببینین اینجا که حلقه توی قلاب هست خونه زیریش نه خونه بعدیش میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. دوباره خونه بعدی یه پایه کوتاه، مجددا خونه بعدی یه پایه کوتاه و به همین صورت تمام خونه ها رو یکی یه دونه پایه کوتاه میبافیم تا انتهای رج. دوستان عزیز، من تا انتهای رج رو تمام خونه ها رو یکی پایه کوتاه بافتم و برای شروع رج جدید میایم و 3 تا زنجیره میزنیم. 1 2 و 3. و حالا این خونه که اومدیم و 3 تا زنجیره بالای سرش بافتیم، خونه بعدی رو میگیریم و یه پایه بلند میبافیم. دوباره خونه بعدی یه پایه بلند میبافیم. خونه بعدی هم یه پایه بلند و به همین صورت تا انتهای رج و تمام خونه ها رو یه پایه بلند میبافیم. دوستان ببینید من تا انتهای رج رو پایه بلند بافتم و حالا برای شروع رج جدیدم میام و 3 تا زنجیره میزنم، کارم رو برمیگردونم و ببینین نخو روی قلاب میندازم و این پایه که هیچی، بالای سرش 3 تا زنجیره زدیم، این پایه این ور اون ورش 2 تا فضای خالی هست، اینو یه برجسته از رو با پایه بلند میبافیم. حالا خونه بعدی رو بالای سرش رو میگیریم و یه دونه پایه بلند میبافیم. دوباره خونه بعدی ببینین به این صورت بازش کنید که قشنگ ببینید، اینو یه پایه بلند به صورت برجسته از رو میبافیم. خونه بعدی رو که این هست همینجا بالای سرشو یه پایه بلند میبافیم. دوباره بعدی رو یه برجسته از رو با پایه بلند. خونه بعدی رو بالای سرشو یه پایه بلند میبافیم و به همین صورت تا انتهای رج رو میبافیم. منم میبافم. دوستان ببینید من تا انتهای رج رو همونجور که خدمتتون توضیح دادم بافتم و حالا برای شروع رج جدید یه دونه زنجیره میزنیم، کارمون رو برمیگردونیم و حالا تمام این خونه ها رو ببینین همینجا که زنجیره زدیم حتی این زیرش رو میگیریم و یه پایه کوتاه میبافیم. دوباره این خونه بعدی یه پایه کوتاه، خونه بعدی یه پایه کوتاه، خونه بعدی یه پایه کوتاه و به همین صورت تا انتهای رج و یه پایه کوتاه تمام خونه ها رو میبافیم. خب دوستان من تمام خونه ها رو یکی یه دونه پایه کوتاه بافتم. برای شروع رج جدید 3 تا زنجیره میزنیم، کارمون رو برمیگردونیم و حالا ببینیم اینو که بالاش این 3 تا زنجیره رو بافتیم، 3 تا زنجیره رو زدیم. حالا این خونه بعدی رو ببینیم برجسته از روی مال 2 رج قبله، اینو میگیریم بالای سرش برعکس، حالا یه پایه بلند میبافیم. این خونه این هستش، این پایه خونه بالای سرش اینجا هست که الان نشونتون دادم و یه پایه بلند میبافیم.
و بعد خونه بعدی رو نگاه کنین، این هستش رو همین پایین میگیریم و یه برجسته از رو میبافیم. دوباره خونه بعدی، این پایشه، اینم خونش هستش. ببینید این خونشه، یه پایه بلند میبافیم. این بعدیه، پایه بعدیه که از این پایین میگیریم و یه برجسته از رو میبافیم. دوباره پایه بعدی این هستش، این خونه بالای سرشه، میگیریم و یه پایه بلند میبافیم. پایه بعدی، ببینید این پایه هستش، اینه که از این زیر قلابو میاریم و یه برجسته از رو با پایه بلند میبافیم. و دوباره این پایه برجسته است، بالای سرش یه پایه بلند میبافیم. و حالا این خونه، این پایه، اینو یه برجسته از رو میبافیم. پایه بعدی که اینه، بالای سرش که این خونش هستش، یه پایه بلند میبافیم. و به همین صورت تا انتهای رجو یکی در میون به صورت برعکس پایه بلند پایه برجسته از رو میبافیم تا انتهای رج. دوستان من تا انتهای رج رو بافتم و حالا برای شروع رج جدید یه دونه زنجیره میزنم و کارم برمیگردم. همینجا که یه دونه زنجیره زدم، خونه زیرشو یه پایه کوتاه میبافم و مجددا خونه بعدی رو یه پایه کوتاه میبافم و تمام این گندمی ها رو تمام و یه دونه پایه کوتاه بالا سرش میبافیم و میریم جلو این رج. من تا انتهای رج پایه کوتاهشو بافتم و حالا برای شروع رج بعد دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و باز مثل 2 رج قبلی بافتمون رو اینجا پیاده میکنیم. الان 3 تا زنجیره که زدیم بالای سر این اومدیم بافتیم. خب حالا این پایه رو به صورت از این زیر برجسته از رو میبافیم. و دوباره این پایه رو خونه‌ای که بالای سرش اینه و یه پایه بلند میبافیم. و حالا این پایه رو از همین پایین ببینیم اینجوری بازش کنین، این ورورش یه دونه فضای خالی هست، از همون زیر قلابو از زیر پایه میارین روی بافتتون و اینجا این پایه بلند رو میبافین. و این پایه رو که برجسته از رو هستش رو بالای سرش یه پایه بلند میبافیم.
و دوباره بعدی رو ببینین به این صورت این ور اون ورش 2 تا فضای خالی هست، میگیریم و به صورت برجسته از رو میبافیم. پایه بعدی که این هست بالای سرش یه پایه بلند، دوباره پایه بعدی که اینه ببینین به این صورت یه برجسته از رو میبافیم. دوباره بعدی رو یه پایه بلند میبافیم و به همین شکل تا انتهای رجو یکی در میون یه پایه بلند یه برجسته از رو میبافیم تا انتهای رج. دوستان ببینیم من تا انتهای رج رو به همون صورتی که خدمتون توضیح دادم بافتم و حالا برای شروع رج جدید باز میایم یه دونه زنجیره میزنیم، کارمون رو برمیگردیم و تمام این خونه ها رو یه دونه پایه کوتاه میبافیم. ببینید پایه کوتاه گفتم، دوباره خونه بعدی یه پایه کوتاه، خونه بعدی یه پایه کوتاه، خونه بعدی یه پایه کوتاه و به همین صورت تا انتهای رج و تمام این خونه ها رو یکی دونه پایه کوتاه میبافیم. ببینید من تمام پایه کوتاه بافتم و حالا برای شروع رج جدیدمون 3 تا زنجیره میزنیم و کارمون رو برمیگردونیم و نگاه کنید الان حالا دوباره این که این پایه که برجسته هست میایم و بالای سرش رو یه پایه بلند میبافیم و این پایه که یه مقداری پایین تر هستش رو یه برجسته از رو میبافیم و به همین شکل تا انتهای رج یکی در میون یه پایه بلند یه برجسته از رو میبافیم و حواستون باشه که دیگه خلاصه بالای سر برجسته ها باید شما پایه بلند ببافین، یعنی اینو خیلی دقت کنین. و تا انتهای رج رو به همین شکل میبافیم و دوباره رج بعد یه پایه کوتاه تمام خونه ها رو میبافیم و رج بعد مجددا همین بافت رو پیاده میکنیم و به همین صورت تا اون مقداری که میخواین برای هر بافتی که میخواین به همین شکل میبافیم و این کارتون ببینین به این شکل میگیره و طرحتون خودشون نشون میده. حالا من یه چند رجی میبافم. دوستان عزیزم من یه چند رجی بافتم، ببینین طرح پترنمون به این شکل هستش. امیدوارم که شما هم ببافین و لذت ببرین و از این آموزش هم استفاده برده باشین. تا آموزش بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون باشه.